السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. امروز مطابق با تعالیم و سنت سرور و مطاع ما حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم وقایعی از فروتنی و تواضع غلام صادق ایشان را بیان خواهم کرد و درباره نصایحی که ایشان برای پیشه کردن این فروتنی و تواضع به جماعت خود فرموده اند سخن خواهم گفت. خداوند متعال با مشاهده معیار والای فروتنی ایشان خود از طریق الهام گواهی آن را به ایشان عطا فرمود. در 18 مارس 1907 میلادی به ایشان الهام شد که راه‌های فروتنانه و مورد پسند او واقع شد. حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام در جایی می‌فرمایند: بر این عاجز آشکار شده است که این جانب از حیث غربت، تواضع، توکل، ایثار، آیات و انوار نمونه ای از زندگی نخستین مسیح است و فطرت این عاجز با فطرت مسیح شباهت بسیار زیادی دارد. گویی دو پاره از یک گوهر یا دو میوه از یک درخت هستند و به قدری با هم اتحاد دارند که در نگاه مکاشفه‌ای تفاوت میان آن دو بسیار ظریف است. همچنین از نظر ظاهری نیز شباهتی وجود دارد و آن این است که مسیح تابع و خادم دین یک پیامبر کامل و عظیم الشان یعنی موسی بود و انجیل او فرعی بر تورات محسوب می شد. این عاجز نیز از ناچیزترین خادمان آن پیامبر جلیل الشانی است که سرور فرستادگان و تاج سر تمام پیامبران است. روزی شخصی به پیشگاه حضرت اقدس عرض کرد که حضرت پرنور برای نگارش کتاب حقیقت الوحی که در اواخر عمر ایشان نوشته شد و همچنین برای خواندن مکرر نمونه های چاپی آن زحمت بسیاری کشیده‌اند و به همین دلیل است که ایشان مرتباً بیمار می شوند. او پیشنهاد داد که حضرت چند روز کاملا استراحت کنند و کار خواندن و نوشتن را به کلی کنار بگذارند. حضرت مسیح موعود علیه السلام در پاسخ فرمودند: زحمت ما که چیزی نیست. هنگامی که به زحمات صحابه رضوان الله علیهم نگاه می‌کنیم شرمنده می‌شویم که چگونه با جان و دل سر خود را در راه خدا فدا کردند. ایشان در جای دیگری می‌فرمایند: افراد کم‌خرد اعتراض می‌کنند که من درجات خود را بیش از حد بالا می‌برم. منظورشان این بود که حضرت مسیح موعود علیه السلام مقام خود را بسیار بالا می‌برند. در ادامه فرمودند: من به خداوند متعال سوگند یاد می‌کنم که در طبع و فطرت من چنین چیزی وجود ندارد که خود را خواهان تمجید ببینم و از ابراز عظمت خود خوشحال شوم. من همواره زندگی همراه با تواضع و گمنامی را میپسندیدم، اما این امر از اختیار و توان من خارج بود که خدای تعالی خود مرا به عرصه آورد و هر اندازه که در کلام نازل شده بر من از من تعریف و تمجید شده، در واقع همه این تعاریف
و بزرگی ها متعلق به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم است. ایشان به تازه مسلمانان نیز درباره آموزه‌های تواضع و سادگی در اسلام نصیحت می‌فرمودند. چنانکه نوشته شده است در 22 اکتبر 1903 یک تازه مسلمان استرالیایی به نام جناب محمد عبدالحق به حضور حضرت اقدس رسید. در جریان گفتگو حضرت اقدس به او فرمودند یکی از اصول ما این است که زندگی ساده‌ای داشته باشیم. مجالس ما از تمام تشریفاتی که امروز اروپا آنها را از ضروریات زندگی قرار داده است پاک و مبراست. ما پایبند رسوم و عادات نیستیم و تنها تا جایی رسوم را رعایت می‌کنیم که ترک آنها موجب بروز رنج یا گناهی شود، یعنی باعث آزار دیگران و ارتکاب گناه نگردد. ایشان فرمودند در سایر موارد دیگه از جمله خورد و خوراک و نشست و برخاست ما زندگی ساده را میپسندیم. اینها همان معیارهای والای فروتنی است که ایشان میخواستند در میان اعضای جماعت خود نیز نهادینه کنند. چون که در جایی میفرمایند باید تواضع پیشه کرد. آموختن تواضع دشوار نیست، اصلا آموختن نمیخواد، چرا که انسان ذاتاً موجودی عاجز است و برای همین عاجز آفریده شده است. و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، یعنی جن و انس را نیافریدم جز برای اینکه مرا بپرستند. تکبر و امثال آن همگی اموری ساختگی و مصنوعی هستند. اگر انسان این ظاهر ساختگی را کنار بگذارد در فطرت او تنها عز و فروتنی دیده خواهد شد. بنابراین این همان اصلی است که به واسطه آن تقرب به خدای تعالی نیز حاصل می شود. ایشان در مقام تلقین فروتنی در جایی می‌فرمایند خوشا به حال کسانی که خدا از همه پستر و کوچکتر می‌پندارند، می‌دانند، با حیا سخن می‌گویند، به فقرا و مساکین احترام می‌گذارند، با عاجزان با تکریم رفتار می‌کنند، هرگز روی شرارت و تکبر دیگران را مسخره نمی‌کنند، پروردگار کریم خود را همواره به یاد دارند و بر روی زمین با فروتنی گام برمی‌دارند. من بارها می‌گویم که نجات برای چنین افرادی مهیا شده است. کسی که در این دنیا از دوزخ شرارت، تکبر، خودپسندی، غرور، دنیا پرستی، طمع و بدکاری خارج نشود، در جهان آخرت نیز هرگز از آن خارج نخواهد شد. یعنی اعمال نیکی که در این دنیا انجام می‌شوند، در جهان آخرت نیز به کار خواهند آمد. ایشان در ادامه می‌فرمایند من چی کنم و از کجا کلماتی بیاورم که بر دل‌های این گروه اثر بگذارد، یعنی بر دل‌های پیروانم. خداوندا به من چنان کلماتی عطا بفرما و چنان سخنانی الهام کن که نور خود را بر این دلها بتاباند و با خاصیت پادزهری خود زهر آنها را از بین ببرد. جان من از این شوق می تپد که روزی فرا رسد تا در میان جماعت خود به کثرت افرادی را ببینم که در حقیقت دروغ را ترک کرده و با خدای خود عهد صادقانه‌ای بسته‌اند که خود را از هر شری حفظ کنند و از تکبر که ریشه تمام شرارت هاست کاملا دوری گزینند و همواره از پروردگار خود بترسند. برخی افراد در روزهای جلسه سالانه یا هنگام برگزاری برنامه ها تمایل خاصی دارند که در ردیف‌های جلو روی صندلی بنشینند. در جلسات و مراسم مشابه معمولا در فضاهای سبز یا مناطق خاص تمایل زیادی برای نشستن در ردیفه جلو وجود دارد تا بتوانند سخنان خلیفه وقت را از نزدیک بشنوند. این امر به خودی خود ایرادی ندارد، اما گاهی اوقات پای منیت ها نیز به میان می آید. چون این چیزی نباید رخ دهد، زیرا این مسئله برای برگزار کنندگان مشکلاتی ایجاد می کند. به هر حال ایشان در مقام نصیحت به کسانی که چنین خواسته‌ای دارند می‌فرمایند انسان باید هرگاه به جایی می‌رود پایین ترین مکان را برای خود برگزیند. اگر او شایسته جایگاه بالاتری باشد، میزبان خودش او را فراخوانده در آنجا می‌نشاند و به او احترام می‌گذارد. اگر قرار است افراد در جلو بنشینند، نظامی وجود دارد که می‌گوید درخواست خود را ارائه دهید تا بررسی کنیم.
اگر سیستم اداری به درخواست توجهی نکرد یا به دلایلی آن را رد نمود، باید بدون هیچ گونه اعتراض و بدون اینکه کینه‌ای در دل ایجاد شود تصمیم آنها را پذیرفت. علاوه بر این، تواضع برای کسب محبت الهی نیز ضروری است. در این باره آن حضرت می‌فرمایند هیچ کس نمی‌تواند به محبت و رضای الهی دست یابد مگر اینکه دو صفت در او پدید آید. نخست در هم شکستن تکبر، همان گونه که کوهی استوار که سر برافراشته است فرو می‌ریزد و با زمین هموار می‌گردد، انسان نیز باید تمام افکار مبتنی بر تکبر و بدی را از خود دور کند و تواضع و فروتنی و خاکساری را پیشه سازد. و دوم این که تمام دلبستگی‌های پیشین او از هم بگسلد، همان گونه که کوه فرو می‌ریزد و متصدعاً می‌شود. چون که در قرآن شریف واژه متصدعاً یعنی به معنای قطع شدن آمده است، یعنی خشت از خشت جدا می‌شود. به همین ترتیب تمام روابط گذشته او که موجب پلیدی و ناخشنودی خدای تعالی بود باید قطع شود. مقصود این است که باید روابط گذشته ای را که باعث بروز بدی ها می شدند و در درون ارتباطات نادرستی ایجاد می کردند قطع کرد. منظور این نیست که تمام روابط گسسته شود. این قطع روابط نادرست برای این است که تمایل به نیکی ایجاد گردد و از این پس دیدارها، دوستیها، محبتها و دشمنیهای انسان تنها برای خدا باشد. هر عملی که انجام می شود باید صرفاً برای کسب رضای خدا باشد. در جای ایشان می فرمایند برای در امان ماندن از گناه در پیشگاه خدا این آیه نازل شده است: ایاک نعبد و ایاک نستعین، که تنها تو را می پرستیم و تنها از تو یاری می جوییم. کسانی که با تضرع در پیشگاه پروردگار خود دعا می کنند تا شاید تواضعشان پذیرفته شود، خدای تعالی خود یاور آنها می گردد. در این خصوص ایشان حکایتی را بیان کرده و می‌فرمایند که عابدی بسیار دعا می‌کرد. او بسیار اهل دعایی بود و می‌گفت بار الها مرا از گناهان رهایی بخش. او پس از دعاهای فراوان با خود اندیشید که چگونه می‌توان بالاترین درجه تواضع را نشان داد و روش آن چیست. پس از تأمل دریافت که هیچ موجودی عاجزتر از سگ نیست. بنابراین او با صدای شبیه به صدای سگ شروع به گریه کرد. شخص دیگری تصور کرد که سگی وارد مسجد شده است و با خود گفت مبادا ظرف مرا نجس کند. او آمد و دید که تنها عابد در آنجاست و سگی در کار نیست. سرانجام پرسید در اینجا سگی ناله می‌کرد. من صدایش را شنیدم. آن سگ کجا بود؟ عابد پاسخ داد آن سگ من بودم. آن شخص پرسید چرا این گونه گریه می‌کردی؟ عابد گفت خدای تعالی تواضع را دوست دارد. به همین دلیل فکر کردم که شاید از این طریق تواضع من پذیرفته شود. به هر حال این طرز تفکر او بود و بر اساس آن عمل کرد. هدف او این بود که خود را به پسترین موجود تبدیل کند تا از این طریق به هر شکلی که شده تقرب خدای تعالی را به دست آورد. در همین رابطه حضرت در جایی می‌فرمایند انسانی که مخلوقی عاجز است بر اثر شقاوت اعمال خود خویشتن را بزرگ می‌پندارد. این همان شقاوت اعمال است که باعث ایجاد خود بزرگبینی می‌شود و کبر و غرور در انسان راه می‌یابد. تا زمانی که انسان در راه خدا خود را از همه کوچکتر نداند نمی‌تواند راهی یابد. ایشان با ترغیب بیعت کنندگان خود به دستیابی به معیارهای والای تواضع می‌فرمایند معنای حقیقی این بیعت در واقع فروختن خویشتن است. برکات و تأثیرات آن به این شرط وابسته است که همانند بذری که در زمین کاشته می شود عمل کند. وقتی بذری در زمین کاشته می شود حالت اولیه آن این گونه است که گویی از دست کشاورز خارج شده و مشخص نیست که چه بر سر آن خواهد آمد. بذر در زمین قرار داده می شود و در اعماق آن پنهان می گردد و سرنوشت آن نامعلوم است. اما اگر آن بذر مرغوب باشد و قوه رشد در آن وجود داشته باشد، به فضل خدا و با تلاش کشاورز جوانه میزند و از دل خاک بیرون می آید. شکوفا می شود. جوانه هایش ظاهر می گردند و یک دانه به 1000 دانه تبدیل می شود. به همین ترتیب شخص بیعت کننده باید در ابتدا تواضع و فروتنی پیشه کند
و از خودپرستی و نفسانیت خیش دست بردارد. تنها در این صورت است که قابلیت رشد و کمال می‌یابد. اما کسی که بیعت می‌کند ولی همچنان به نفسانیت خود پایبند است، هرگز از این فیض بهره مند نخواهد شد. بدون فروتنی بیعت کردن هیچ سودی ندارد. ایشان فرمودند هر اندازه که نرم خویی پیشه کنید و هر قدر فروتنی و تواضع نشان دهید، خدای تعالی به همان اندازه از شما خوشنود خواهد شد. همچنین می‌فهمند کسی که با تواضع در پی رضای خدا باشد، خدای تعالی از او راضی می‌گردد. سپس درباره این نکته که با تواضع چه چیزی به دست می‌آید و تکبر انسان را به کجا می‌کشاند می‌فرماید در آغاز هم آدم مرتکب گناه شد و هم شیطان، اما آدم تکبر نداشت. از این رو در پیشگاه خدای تعالی به گناه خود اعتراف کرد و گناهش آمرزیده شد. از همین جاست که برای انسان این امید به وجود می آید که با توبه گناهانش بخشیده شوند. وقتی خداوند تعالی گناهان آدم را بخشید، انسان نیز اگر تواضع نشان دهد و توبه کند، باید امیدوار باشد که خدا او را خواهد بخشید. اما شیطان تکبر ورزید و ملعون گشت و مورد لعنت خدا قرار گرفت. تکبر صفتی نیست که در ذات انسان باشد. آنچه در شیطان وجود دارد در انسان نیست. انسان می تواند متواضع باشد. ایشان فرمودند که فرد متکبر بی دلیل برای خود ادعای چیزی را می کند که در ذاتش وجود ندارد. یعنی تکبر در فطرت انسان نیست. اما او مانند شیطان بدون هیچ دلیلی ادعای تکبر می کند. ایشان فرمودند پیامبران فضایل بسیاری دارند. یکی از این فضایل سلب خودی است. در آنها خودی باقی نمی ماند. آنها مرگی را بر نفس خود وارد می کنند. کبریایی تنها مختص خود است. کسانی که تکبر نمی ورزند و تواضع پیشه می کنند هرگز تباه نمی شوند. ایشان در موقعیتی دیگر برای ترغیب به تواضع فرمودند هنوز در جماعت افراد بسیاری هستند که اگر کوچکترین سخنی خلاف میل نفسانی خود بشنوند خشمگین می شوند. در حالی که فرونشاندن تمامی این هیجانات برای ایجاد حلم و بردباری در درون انسان بسیار ضروری است. دیده می شود که با شروع بحثی بر سر مسئله پیش پا افتاده، افراد در فکر مغلوب کردن یکدیگر می افتند و هر کس به این می اندیشد که چگونه پیروز شود. در چنین مواقعی باید از هیجانات نفسانی پرهیز کرد و برای رفع فتنه در مسائل جزئی آگاهانه ذلت ظاهری را پذیرفت. هرگز نباید تلاش کرد تا در هنگام بحث برادر دینی خود را تحقیر نمود. اگر در زندگی خود ارزیابی کنیم، می‌بینیم افراد بسیاری وجود دارند که غیرتی کاذب و منیت دارند و به همین دلیل اختلافات نیز افزایش می‌یابد. اما اگر هدف کسب تقرب الهی باشد، انسان از این رذایل نجات می‌یابد. متاسفانه برخی افراد حتی سعی در آسیب رساندن به دیگران دارند. گاهی به ناحق شکایت می‌کنند که در فلانجا با هم دعوا کردیم و فلانجا به من توهین کرده است. بنابراین اکنون سعی می‌کنند با روش‌های نادرست او را در یک پرونده دروغین یا مجازاتی گرفتار کنند. حضرت مسیح موعود علیه السلام در موقعیتی دیگر با ذکر مثالی درباره سرنوشت افراد متواضع پس از مرگ فرمودند مرگ برای همه مقدر است. روزی باید از این دنیا رفت و سرانجام این اتفاق برای همه رخ خواهد داد. اما کسانی که با سادگی دوری از شر، مسکنت و تواضع از دنیا می روند، گویی بهشت برای استقبال از آنها پیش قدم می شود. همان گونه که حضرت عیسی علیه السلام درباره ایلعازر بیان کردند. ایلعازر کی بود؟ این واقعه در انجیل در باب لوقا نوشته شده است. او مردی ثروتمند بود که لباسهای ارغوانی و کتان لطیف و رنگارنگ می پوشید و هر روز با شادی و جلال زندگی می کرد. این واقعه در انجیل آمده است. مرد فقیری به نام ایلعازر نیز بود که بدنش پر از زخمها و
های چرکین بود. او به بیماری پوستی مبتلا بود و همیشه جلوی در خانه آن مرد ثروتمند می نشست. آرزوی او این بود که شکم خود را با پسمانده های که از میز این مرد ثروتمند میماند سیر کند. یعنی میخواست غذای باقی مانده ای را که بیرون میریختند بخورد. حتی سگ‌ها نیز می آمدند و زخمهای او را می لیسیدند. او به قدری ضعیف و ناتوان بود که حتی نمی توانست سگ‌ها را از خود دور کند و آنها می آمدند و زخمهایش را می لیسیدند. و در نهایت همانطور که در کتاب مقدس آمده است آن مرد فقیر درگذشت و فرشتگان او را بردند و در آغوش ابراهیم جای دادند. مرد ثروتمند نیز مرد و دفن شد. او در عالم ارواح در حالی که در عذاب گرفتار بود چشمان خود را گشود. کتاب مقدس میگوید او در عالم ارواح در عذاب گرفتار شد و چشمانش را باز کرد و ابراهیم را از دور دید که ایل آزر در آغوش اوست. او فریاد برآورد و گفت ای پدر ابراهیم بر من رحم کن و ایل آزر را بفرست تا نوک انگشتش را در آب فرو برد و زبانم را خنک کند و ایل آزر را بفرست تا مرا از این عذاب نجات دهد و حداقل انگشتش را خیس کند و قطره ای آب بر زبانم بگذارد، زیرا من در این آتش در عذابم. ابراهیم گفت فرزندم به یاد آور که تو در دوران زندگیت نعمتهای خوب خود را دریافت کردی و ایل آزر نیز چیزهای بد را. او در دنیا نعمتی به دست نیاورد، اما اکنون او اینجا تسلی می‌یابد و تو در عذابی. آن حضرت در پایان این داستان فرمودند که این سرانجام متکبران است. انسان تا زمانی که با یک پیرزن فقیر و بیکس همان گونه با خوش اخلاقی رفتار نکند که با یک شخص اصیل و بلند پایه رفتار می‌کند یا باید رفتار کند و تا زمانی که خود را از هر گونه غرور، تکبر و خودخواهی حفظ ننماید هرگز و هرگز نمی‌تواند به پاشایی خدا وارد شود. سپس ایشان فرمودند متکبر می‌خواهد بر تخت خداوند بنشیند، پس همواره از این خصلت زشت پناه ببرید. حتی اگر تمامی وعده‌های خدا شامل حال شما شده باشد بازم فروتنی پیشه کنید. با وجود برخی وعده‌ها نیز تواضع نشان دهید، زیرا تنها فرد متواضع است که محبوب خدا قرار می‌گیرد. ایشان با بیان واقعی درباره تواضع و فروتنی می‌فرمایند تواضع و مسکنت ویژگی‌های پسندیده‌ای هستند. کسی که با وجود نیازمند بودن تکبر می‌ورزد هرگز به مقصود خود نمی‌رسد. او باید تواضع پیشه کند. می‌گویند جالینوس حکیم در خدمت پاشایی بود. حکایت دیگری است که پاشا عادت داشت غذاهای نامناسبی بخورد که جالینوس یقین داشت باعث ابتلای پاشا به جذام خواهد شد. اینها غذاهای مضری بودند. امروزه نیز هشدارهای زیادی درباره پرهیز از مصرف فاست فودها داده می شود. احتمالاً در آن زمان نیز چنین غذاهایی وجود داشته است. به هر حال جالینوس یقین داشت که این غذاها او را بیمار خواهند کرد و حتی ممکن است کار به جذام بکشد. از این رو همواره پاشا از خوردن آنها منع می‌کرد. اما پاشا دست بر نمی داشت. جالینوس که از این وضعیت به سطوح آمده بود از آنجا گریخت و به وطن خود بازگشت. او دربار پاشا را ترک کرد و به وطن خود رفت. پس از مدتی علایم جذام بر بدن پاشا نمایان شد. سرانجام همان چیزی رخ داد که جالینوس پیش بینی کرده بود. او به جذام مبتلا شد. در آن هنگام پاشا به اشتباه خود پی برد و تواضع پیشه کرد. پسرش را بر تخت نشاند و خود با پوشیدن لباسی فقیرانه از آنجا خارج شد و نزد جالینوس رفت. جالینوس او را شناخت و تواضع پاشا مورد پسند او واقع شد. یعنی تواضع او را پسندید که به اشتباه خود پی برده و نزد او آمده است و با تمام توان به درمان او پرداخت. ایشان فرمودند جالینوس با تمام توان مشغول درمان او شد و خدا نیز او را شفا عطا کرد. نصیحتی که ایشان در یکی از مجالس خود با ذکر الهامی بیان فرمودند در روایتی این گونه آمده است که حضرت اقدس هنگام فجر پیش از ادای نماز تشریف آوردند و برای مدت کوتاه مجلسی برپا کردند. حتی پیش از نماز صبح تشریف آوردند و مجلس تشکیل دادند و درباره الهام اینی اوحافظ کل من فی الدار،
الا الذین علوا و استکبروا، یعنی من از تمام ساکنان این خانه محافظت خواهم کرد مگر کسانی که برتری جویی و تکبر ورزیدند. توضیحاتی فرمودن. ایشان فرمودن که در اینجا منظور از برتری جویی و تکبر غرور ناشی از مال و مقام نیست، بلکه هر فردی که با فروتنی و تذلل خود را در پیشگاه خدا حاضر نکند و از احکام او فرمان نبرد در این زمره قرار می‌گیرد، حتی اگر فقیر باشد. تنها کسی می‌تواند در امان این خانه قرار گیرد که تواضع پیشه کند. ایشان در موقعیتی دیگر فرمودند وقتی انسان به موفقیت دست می‌یابد و حالت عجز و مصیبت برطرف می‌شود، کسی که در آن زمان تواضع پیشه کند و خدا را به یاد داشته باشد انسان کاملی است. ایشان این سخنان را تنها به عنوان نصیحت به جماعت نفرمودند، بلکه با اعمال خود نیز این موارد را بیان کرده و به اثبات رسانده‌اند. همانطور که در ابتدا مثالی زدم که عمل ایشان مورد پسند خدای تعالی نیز قرار گرفت. به هر حال برخی روایات درباره عملکرد خود ایشان وجود دارد. حضرت میرزا بشیر احمد روایت کردند که حضرت میرزا سلطان احمد به من گفتند که پدر بزرگمان به عموی ما حضرت میرزا غلام قادر صندلی میدادند و در مجلس می نشستند. پدر بزرگ حضرت میرزا سلطان احمد به برادر بزرگتر حضرت مسیح موعود علیه السلام صندلی میدادند و وقتی او نزد پدر بزرگ میرفت ایشان او را روی صندلی می نشاندند. اما پدرم که همان حضرت مسیح موعود علیه السلام بودند وقتی می رفتند خودشان روی فرش در پایین می نشستند. هرگاه حضرت مسیح موعود علیه السلام وارد آن مجلس می شدند در انتهای مجلس روی فرشی که مردم عادی می نشستند همونجا می نشستند. گاهی پدر بزرگمان از ایشان می خواستند که در جای بالاتری بنشینند، اما پدرم می گفتند من همینجا راحت ترم. ایشان هرگز تمایل نداشتند در جایگاه بالاتری بنشینند، بلکه همواره در میان مردم عادی می نشستند. همانطور که پیشتر نصیحت فرموده بودند که میزبان خودش فرد را در جای مناسب می نشاند، ایشان همواره در زندگی خود به این امر عمل می کردند. به همین ترتیب حضرت میرزا بشیر احمد روایت دیگری را بیان کردند که حضرت قاضی امیر حسین به من گفتند یک بار از حضرت مسیح موعود علیه السلام پرسیدیم که ای حضرت، در حدیث آمده است که همه پیامبران چوپانی کرده اند، آیا شما نیز هرگز چوپانی کرده اید؟ ایشان در پاسخ فرمودند بله، یک بار به کشتزارهای بیرون از شهر رفته بودم. در آنجا شخصی مشغول چوپانی بود. او به من گفت من باید برای انجام کاری بروم، لطفاً مراقب گوسفندان من باشید. اما او رفت و تا غروب برنگشت و تا زمان بازگشت او مجبور شدیم گوسفندانش را بچرانیم. ایشان تمام روز گوسفندان او را چراندند، با وجود این که از اشرافزادگان آن منطقه و فرزند یک فرد سرشناس بودند، اما این کار را برای خود عار ندانستند و تا غروب گوسفندان آن شخص را که کشاورز یا کارگر ایشان بود چوپانی کردند. همچنین در ذکر تواضع و فروتنی آن حضرت جناب خواجه عبدالرحمن از کارکنان در دفتر الفضل بیان می‌کنند من در خانه حضرت مسیح موعود علیه السلام نگهبانی دادم. او میگوید که برای نگهبانی در بیرون می-نشست تا پیام‌های مراجعین را برساند، به ایشان اطلاع دهد یا اگر کار مهمی بود انجام دهد. به هر حال میگوید من در بیرون در خانه حضرت مسیح موعود علیه السلام می-نشستم و نگهبانی می‌دادم و حتی درون خانه حضرت نیز تا دیر وقت می‌ماندم و به داخل نیز رفت و آمد داشتم. در تمام این مدت هرگز کلمه‌ای غیر از بله یا شما از حضرت نشنیدم. هرگاه حضرت با من صحبت می‌کردند همیشه با کلمه بله و احترام سخن می‌گفتند. همیشه در کلامشان از کلمه محترمانه استفاده می‌کردند. هرگز تکبر و غروری در ایشان ندیدم. او میگوید هیچگاه در ایشان تکبر و غروری ندیدم. همیشه با نرم خویی سخن میگفتند. همیشه گشاده رو بودند. هرگز ندیدم اخم کنند یا پیشانیشان را در هم بکشند. هرگز چینی بر پیشانیشان نیفتاد. هیچگاه نشنیدم که حضرت به کسی کلمه اوهوی یا تو بگویند. هرگز از این کلمات استفاده نمی‌کردند و همواره با احترام رفتار می‌کردند. حضرت میرزا بشیر احمد نوشتند که جناب دکتر حضرت میر محمد اسماعیل برایم نقل کرد که حضرت مسیح موعود علیه السلام هرگز از انجام کارهای خانه ابایی نداشتند. گاهی خودشان تختها را پهن می‌کردند و حتی کف زمین را ته می‌کشیدند، یعنی کارهای مانند ته کشیدن را نیز انجام می‌دادند. رختخواب‌ها را مرتب می‌کردند و جارو می‌زدند.
گاهی که ناگهان باران میبارید و بچه‌های کوچک روی تخت‌ها خوابیده بودند، ایشان خود یک طرف تخت‌ها را میگرفتند و شخص دیگری طرف دیگر را و آنها را به داخل ایوان میآوردند. امروزه که کولر و پنکه و امکانات دیگه وجود دارد، اما در آن زمان چنین چیزهایی نبود. بنابراین در تابستان‌ها مردم در حیاط می‌خوابیدند و اگر شب هنگام طوفان یا باران می‌گرفت، باید تخت‌ها را بلند کرده و به داخل ایوان می‌آوردند. ایشان در جابجا کردن تخت بچه‌ها کمک می‌کردند. اگر کسی در چنین مواقعی یا هنگام صبح می‌خواست بچه‌ها را تکان دادن بیدار کند، حضرت او را منع می‌کردند و می‌فرمودند با این گونه تکان دادن و فریاد زدن ناگهانی بچه می‌ترسد. او را با صدای آرام بیدار کنید. همچنین حضرت میرزا بشیر احمد روایت دیگری را نقل می‌کنند که حضرت میرزا سلطان احمد برای ایشان بیان کرده اند. ایشان نیز این روایت را از حضرت مولوی رحیم بخش شنیدند که پدرش در بالاخانه‌ای در بیرون خانه زندگی می‌کرد. غذا نیز برای ایشان به همانجا برده می‌شد. پدرش یعنی حضرت مسیح موعود علیه السلام در بالاخانه‌ای در بیرون خانه زندگی می‌کردند. غذا نیز برای ایشان به همانجا برده می‌شد. آنجا بخشی از محوطه بیرونی خانه بود و هر نوع غذایی که می‌بردند آن حضرت می‌خوردند. جناب حضرت میرزا سلطان احمد درباره حضرت مسیح موعود علیه السلام گفتند که ایشان در طبقه دوم اقامت داشتند و هر غذایی که اونجا برده میشد ایشان هیچ اعتراضی نمی‌کردند. این واقع مربوط به ایامی است که حضرت مسیح موعود علیه السلام روزه می‌گرفتند، اما ایشان غذایی که براشون فرستاده میشد در میان فقرا تقسیم می‌کردند. به هر حال میگوید که غذا به آنجا برده میشد و حضرت مسیح موعود علیه السلام هر نوع غذایی که بود می‌خوردند و هرگز اعتراضی نمی‌کردند. در تاریخ جماعت واقعی بسیار مشهور وجود دارد که مربوط به پیش از ادعای ایشان است. هنگامی که جناب مولوی محمد حسین باطالوی به عنوان یک مولوی و عالم تازه‌کار از دهلی به باطالا بازگشت، شهرت زیادی در منطقه پیدا کرد. در آن زمان در مورد مسائل مختلف مقلدین پیروان یکی از ائمه فقه مانند حنفی، مالکی و غیر مقلدین، یعنی کسانی که پیرو هیچ امام فقهی نبودند مانند اهل حدیث، بحث و مناظره های علمی رواج داشت. هنگامی که اهالی باطالا این هیاهو و جنجال را دیدند، نظرشان به حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام جلب شد تا ایشان را در برابر او قرار دهند. آنها یقین داشتند که تنها ایشان هستند که می توانند این مولوی جوان را ساکت کنند. حضرت اقدس با سختی فراوان برای این مناظره راضی شدند، زیرا در ابتدا تمایلی نداشتند، اما با اصرار فراوان مردم سرانجام پذیرفتند. ایشان را برای مناظره آوردند. تعداد زیادی از حامیان هر دو طرف جمع شده بودند و در مقابل هم ایستادند، دو گروه مختلف. و در آن روز به ویژه گروه مقلدین کاملا به پیروزی خود اطمینان داشتند و حق هم داشتند که چنین باشند، زیرا آن روز آن عالم بزرگ برای بحث دعوت شده بود. مقلدین معتقد بودند که ما امروز قطعا پیروز هستیم، زیرا حضرت میرزا غلام احمد قادیانی علیه السلام حضور یافتند، کسی که استدلال‌هایش چنان قوی بود که طرف مقابل مانند پرنده‌ای در دام درمانده و بی‌پناه میشد. به هر حال هنگامی که ایشان به محل مناظره رسیدند، از جناب مولوی محمد حسین باطالوی پرسیدند که دیدگاه‌ها، افکار و عقاید شما چیست؟ آنها را بیان کنید تا رد شوند. جناب مولوی محمد حسین باطالوی گفت که از نظر من قرآن کریم در اولویت است و سپس حدیث و قول پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم که بر اساس آن تصمیم گیری خواهد شد. هنگامی که حضرت اقدس این عقیده را از مولوی شنیدند، فرمودند به نظر من در عقاید و دیدگاه‌های شما هیچ نقطه قابل اعتراضی وجود ندارد که لازم باشد رد شود. کسانی که ایشان را با خود برده بودند فکر کردند که با این وضعیت شکست ما حتمی است و طرف مقابل طبل پیروزی خود را خواهد نواخت. ایشان خیلی صریح به مولوی گفتند که من هیچ نقطه قابل اعتراضی نمی‌بینم. آنها معتقد بودند که هر چه باشد باید حداقل یک ایراد کوچکی به مولوی در این میدان مناظره گرفته شود. اما حضرت اقدس بی نیاز از فخر پیروزی و ترس از شکست با نهایت تواضع و فروتنی از آنجا بازگشتند. حضرت اقدس علیه السلام با اشاره به این واقعه نوشتند در سالهای 1868 یا 1869 نیز الهام عجیبی به زبان اردو به من شد.
که مناسب است آن را در همینجا ذکر کنم. سبب این الهام آن بود که جناب مولوی ابو سعید محمد حسین باطالوی که زمانی با این عاجز همکلاس بود، وقتی به عنوان یک مولوی تازه کار به باطالا آمد و افکارش برای مردم این باطالا سنگین و ناگوار اومد، در آن هنگام شخصی با اصرار فراوان این ناچیز را مجبور کرد تا در یکی از مسائل اختلافی با مولوی ممدوح مناظره کنم. در پی اصرار و پافشاری های او، این عاجز هنگام غروب همراه با آن شخص به خانه مولوی ممدوح رفت و او را به همراه پدرش در مسجد یافت. خلاصه آن که این حقیر پس از شنیدن سخنان مولوی موصوف دریافت که در سخنان او هیچ گونه زیاده روی که قابل اعتراض باشد وجود ندارد. از این رو منحصراً برای رضای خدا از بحث صرف نظر شد. همان شب خدای تعالی در الهام و خطاب خود با اشاره به همین ترک مناظره فرمود: خدایت از این کار تو خوشنود شد و تو را برکت فراوان خواهد داد، تا جایی که با پادشاهان از جامعه هایت برکت خواهند جست. سپس در عالم مکاشفه پادشاهانی به من نشان داده شدند که بر اسب سوار بودند. از آنجا که این تواضع و فروتنی خالصانه برای خدا و رسولش انجام گرفته بود، آن محسن مطلق یعنی خدا نخواست که این عمل را بدون پاداش بگذارد. حضرت شیخ یعقوب علی عرفانی در این واقعه را در کتاب خود با نام حیات احمد بیان کرده و بر آن یادداشتی نوشته است. مردم با سبک رایج مناظرت و روحیه مناظره کنندگان به خوبی آشنا هستند که برایشان بسیار دشوار است تا سخن حق طرف مقابل را بپذیرند و آن را در برابر عموم تایید کنند. من قصد تحقیر علما را ندارم، اما برای علما جان دادن آسان‌تر است و دیگر عادت پذیرش سخن درست و منطقی طرف مقابل چه رسد به اعتراف به اشتباه خود از بین رفته است. امروزه نیز وضعیت همین گونه است، اما حالت حضرت مسیح موعود علیه السلام کاملا غرق در اخلاص و کسب رضای الهی بود. همچنین مشخص است که ایشان ذاتاً این امر را نمی‌پسندیدند که در میان مسلمانان درگیری‌های داخلی وجود داشته باشد و آنها به خاطر اختلاف در مسائل جستجوی حق و بیان حقایق را رها کنند. و این چقدر شجاعت و دلیری می‌خواد که به خانه شخصی که برای مناظره با او رفته‌اند برسند و علم و نفوذ او هیچ مانع یا تردید در ایشان ایجاد نکند. اما با شنیدن یک سخن حق از زبان او به هیچ وجه اهمیتی نمی‌دهند که مردم چه خواهند گفت. مردم این کار را به فرار یا مرعوب شدن از طرف مقابل تعبیر خواهند کرد. هنگامی که سخن حق بود، ایشان آن را بلافاصله پذیرفتند و اصلا اهمیتی ندادند که مردم چه میگویند و با اقرار خود بر درستی آن مهر تایید زدند. این عملی است که نظیر آن جز در زندگی پیامبران علیهم السلام و پیروان خاص آنها در هیچ کجای جهان یافت نمی شود. اخلاص در دین و انگیزه قوی برای سرکوب کردن هواهای نفسانی تنها از فضل خدای تعالی سرچشمه می گیرد. از این رو آثار قبولی این عمل بلافاصله ظاهر شد و خدای تعالی از طریق الهام این بشارت را به ایشان داد که گویی گواهی نامه رضی الله عنه خداوند از او خوشنود شد را به ایشان عطا فرمود. انسان در دنیا همواره در پی آن است که مقبولیتش افزایش یابد و مردم به او توجه کنند. اما خدا در پاداش این عمل فرمود که پادشاهان از جامعه های تو برکت خواهند جست. این در زمانی بود که هنوز حتی اندیشه تألیف و تدوین براهین احمدیه نیز به ذهن ایشان خطور نکرده بود، چه رسد به اینکه ادعایی داشته باشند. ایشان در آن زمان اندکی تقریباً به دور از دلبستگی های دنیوی را سپری می‌کردند. شغل خود را نیز رها کرده بودند که هرچند دغدغه تأمین معاش در آینده ذهن ایشان را به خود مشغول نکرده بود، اما خانواده ایشان مسلماً نگران بودند که او چه خواهد کرد. در همین زمان الهام می شود که پادشاهان برکت خواهند جست
در حالی که در آن هنگام ایشان هیچ نداشتند. پدر بزرگوارشان نیز آن زمان هنوز در قید حیات بودند. خلاصه آن که ایشان در آن مرحله از زندگی قرار داشتند که برای یک دنیادار و مادیگرا امیدهای بزرگی وجود دارد. این همان دورانی از عمر است که همه نوع افکار و احساسات خودپسندی و خودنمایی در اوج شور و غلیان است. انسان بر سخن خود پافشاری و لجاجت می کند. در چنین شرایطی حضرت میرزا در پی مناظره با یک مولوی مشهور می روند، اما پس از شنیدن سخنان او و با یافتن درستی آنها سخنانش را تصدیق می کنند. نه نگران این هستند که مردم چه خواهند گفت و نه به این می اندیشند که مخالفت عمومی با این شخص به دلیل برخی عقاید اوست و من با اظهاراتم در حال تایید او هستم و ممکن است طوفانی از مخالفت علیه من نیز به پا شود. پس توجه کنید که در آن شرایطی که میان حنفی ها و غیر مقلدان نبردی سخت در جریان بود و حمایت از اهل حدیث به معنای به جان خریدن بلاهای بیشمار بود. حضرت میرزا غلام محمد قادیانی علیه السلام از جناب مولوی محمد حسین حمایت میکنند، در حالی که برای مناظره با او دعوت شده بودند. این فکر و توهم کاملا احمقانه خواهد بود که تصور شود علم و نفوذ جناب مولوی ابو سعید باعث خاموش شدن ایشان در آنجا شده باشد. شاید این توهم زمانی ارزش داشت که وقایع بعدی ایشان را به مناظره های حضوری و کتبی با جناب مولوی محمد حسین وانمی داشت و این جوان پیرو صلی الله علیه و سلم به رویارویی خطرناک با او نمی پرداخت. این تصور اشتباهی که ایشان در آن زمان تحت تاثیر قرار گرفته باشند، زیرا بعدها تاریخ ثابت کرده است که ایشان بارها جناب مولوی محمد حسین را به چالش کشیدند، او را دعوت کردند و به او نشان دادند که در چه مواردی اشتباه میکنند و در چه مواردی حق با اوست و سپس می نویسند هرگز و تحت هیچ شرایطی حتی برای یک ثانیه بیم و هراس از علم و نفوذ او نمیتوانست بر ایشان کارگر افتد. اینها وقایعی هستند که هیچ کس توان تکذیبشان را ندارد. بنابراین در چنین موقعیتی این پندار ناشی از نادانی است، بلکه در پس آن تنها یک انگیزه نهفته بود و آن اخلاص در دین بود. اخلاص در امور دینی باعث شد که ایشان در آن زمان حق را بپذیرند و این پذیرش نه از روی ترس از مولوی محمد حسین بطالوی بود، چرا که بعدها بارها او را به چالش کشیدند، دعوت کردند و برای بازگشت به راه راست پند دادند. ایشان در نامه‌ای به مولوی محمد حسین نوشتند و در آن پیام حق را به او رساندند. با این حال با وجود برخورداری از مقام والای مأموریت از جانب خدا در مورد خویشتن با نهایت تواضع و فروتنی سخن گفتند، چنان که می نویسند: سرور و برادر گرامیم جناب مولوی، خداوند شما را به سلامت بدارد. نامه تان به دستم رسید. در این نامه عبارت السلام علیکم و رحمت الله و برکاته نیز نوشته شده بود. به هر حال آن حضرات می نویسند: برای این عاجز مایه دشواری بسیار است که اغلب اوقات به طور ناگهانی چنان بیمار می شوند که مرگ را در برابر چشمانم می بینم و اندکی کسالت شبانه روز با من همراه است. اگر زیاد صحبت کنم حملات بیماری آغاز می شود و اگر زیاد فکر کنم همان حالت دوباره باز می گردد. از آنجا که آخرین نامه شما به گونه‌ای به نظر می رسید که با همراهی جناب مولوی عبدالجبار نوشته شده است، یعنی هر دو با هم نامه را نوشته‌اند، پاسخ نیز به همین سیاق نگاشته شده است. این عاجز بر اثر غلبه بیماری کاملا ناتوان شده است. در آن زمان شدت بیماری بسیار زیاد بود. این توان کجا که مباحثات شفاهی یا کتبی را آغاز کنم؟ در این زمان توان بحث کردن را ندارم. تنها به فضل خدا این 3 رساله نوشته شده‌اند. رساله هایی که ایشان نوشته بودند فتح اسلام، توضیح مرام و رفع شبهات. آنم به این صورت که اغلب شخص دیگری سخنان این عاجز را می نوشت و بسیار کم اتفاق افتاد که با دست خودم چیزی بنویسم. آنقدر فرصت ندارم که عبارتها را به خوبی ویرایش کنم. اطلاعات شما در زمینه حدیث بسیار گسترده است.
ایشان به مولوی می نویسند که من فقط این 3 کتاب را نوشتم. دانش شما در علم حدیث بسیار وسیع است و شما عالم بزرگی هستید، ولی این عاجز فردی امی و ناآگاه است. حضرت مسیح موعود علیه السلام خود را امی و ناآگاه خواندند. نه عبادتی دارند و نه ریاضتی. در اینجا نهایت تواضع خود را دارند ابراز میکنند. نه دانشی دارم و نه لیاقتی. خلاصه هیچ نیستم. فرمانی از جانب خدا بود و قطعی و یقینی. این عاجز آن را ابلاغ کرد. پذیرفتن یا نپذیرفتن به نظر و فهم هر کس بستگی دارد. ایشان با نهایت تواضع او را تبلیغ نیز نمودند. نامه‌ای منتشر شده از حضرت خطاب به جناب منشی احمد جان وجود دارد که در آن نیز به تواضع و فروتنی ایشان اشاره شده است. ایشان می نویسند که نامه محبت آمیز آن مخدوم رسید. نمیتوانم شکرگزار احسانات خدای کریم باشم که برای حقیرترین بندگانش دوستان صمیمی چون شما فراهم آورده است که وجودشان مایه عزت و افتخار این ناچیز است. خدای کریم شما را خرسند و شادمان بدارد و پاداش این توجهات خالصانه را به شما عطا بفرماید. این عاجز به شدت ناکارآمد و حقیر است و این کاملا لطف و احسان حضرت ارحم الراحمین است که بر این نالایق بدون ذره استحقاق بارش فراوان فضل و رحمت میبارد. باران فضلهای بسیاری را فرو میریزد. خطا روی خطا میبیند و باز احسان روی احسان میکند. ستم روی ستم مشاهده میکند و باز انعام روی انعام میبخشد. در حقیقت او به نهایت رحیم و کریم است. زبانی از کجا بیاورم که بتوانم شکر او را به جا آورم؟ این عاجز هیچ بس بیمایه و کاملا توحیدست است. او مرا در خاک یافت و بلند کرد. خداوند مرا روی زمین یافت و بلندم کرد. مرا کاملا نالایق دید و عیبهایم را پوشاند. با نگاه به ضعف من خوب به من قدرت بخشید و با مشاهده نادانیم خود به من علم عطا کرد. تمامی دانشی که من دارم بخششی از جانب خداست. چنان الطافی به حال من فرمود که از شمارش آنها ناتوانم و یکی از جلوه های عنایات او این است که محبت این احقر را در دل برادران بزرگواری چون شما افکنده است. پس به واسطه این احسانات او امید است که این محبت را فزونی بخشد و بر همه کسانی که در این مسیر گام نهاده اند فضل و رحمت خود را نازل بفرماید. کسانی که اکنون به جماعت من پیوسته اند خدای تعالی شما را نیز ترقی خواهد داد. حضرت شیخ یعقوب علی عرفانی هنگام انتشار این نامه در یادداشتی می نویسند: این نامه پیداست که غلبه بی‌نهایتی از محبت و عظمت الهی بر قلب حضرت مسیح موعود علیه السلام سایه افکنده و کمال فروتنی مسکن و خاکساری ایشان نیز آشکار است. روح سپاسگزاری برای همین تفضلات و انعامات است که از درون ایشان سخن میگوید. هنگامی که حضرت مسیح موعود علیه السلام ادعای مسیح مسیح بودن را مطرح کردند، جناب مولوی محمد حسین بطالوی مخالفت شدیدی را آغاز کرد و با لحنی بسیار متکبرانه و با استفاده از کلمات و القاب بسیار ناشایست نامه‌هایی به حضرت مسیح موعود علیه السلام نوشت. او همچنین در مجله خود اشاعت و سنه شروع به استفاده از کلمات خلاف نزاکت کرد و اعلام نمود که این یک فتنه است و من این جماعت را پراکنده و متلاشی خواهم کرد. او حتی تا آنجا پیش رفت که نوشت همان گونه که من او را به آسمان برده بودم اکنون به زمین خواهم زد. نعوذ بالله. مولوی محمد حسین با تمجیدهایش حضرت مسیح موعود علیه السلام را به آسمان برده بود و می گفت اکنون او را زمین خواهم زد. مولوی دچار این غرور شده بود که تخریض او بر براهین احمدیه حضرت را گویی به آسمان برده است. اما در پاسخ به تمام این بددهنی ها گفتار متکبرانه و مکاتبات حضرت علیه السلام چنان بردباری، تحمل، تواضع و فروتنی از خود نشان دادند که بردباری مسیح ناصری را نیز تحت شعاع قرار دادند. در اینجا تنها یک نامه از حضرت مسیح موعود علیه السلام خطاب به مولوی ارائه می شود که از آن آشکار می گردد که در برابر بدزبانی و تکبر او اقیانوسی از همدلی، خیرخواهی، تواضع و فروتنی در قلب حضرت مسیح موعود علیه السلام موج می زند. ایشان خطاب به مولوی می نویسند: نامه شما رسید. هرچند خدای کریم به خوبی می داند که این عاجز از جانب او مأمور است
و در چنین اموری که بیم فتنه در میان عوام وجود دارد، تا زمانی که به طور کامل، قطعی و یقینی بر این عاجز آشکار نشود، هرگز آن را بر زبان نمی آورم. اما مسلماً در این امر نیز حکمتی از جانب خدای کریم نهفته است. در مسئله نزول مسیح که هیچ ارتباطی با اصل و جوهره اسلام ندارد و حقیقت اصلی آن بر یک مسلمان آشکار شده است، باید به اقتضای برادری حسن ظن داشت. اما شما را به نگارش مطالب مخالفت آمیز ترغیب کردند. در وهله اول بود که اگر من گفتم عیسی وفات یافته است، شما به عنوان یک مسلمان باید از من حمایت می‌کردید، اما شما شروع به مخالفت کردید. آن حضرت فرمودند شما را به نگارش مطالب مخالفت آمیز ترغیب کردند و من می‌دانم که نیت شما در این کار خیر بوده است. شاید با نیت پاک انجام داده باشد. و هرچند من از عجله و شتاب زدگی شما گله‌مندم، شما در حال نشان دادن عجله هستید و در شتاب زدگی از کلماتی استفاده می‌کنید و این را چه به صورت حضوری و چه غیابی بیان می‌کنم، اما نسبت به نیت شما حسن ظن دارم. بازم نسبت به شما گمان نیک دارم. و شما را از بیشتر علمای حاضر، بلکه اگر ناراحت نشوید به دلیل برخی تلاش‌های خالصانه برای خدا، از مولوی نظیر حسین نیز برتر می‌دانم. و اگرچه من از این موارد به شما گله می‌کنم، اما به دلیل پاکی درونتان به شما محبت دارم. اگر من شناخته نشوم، خواهم پنداشت که همین برای مقدر بوده است. من هیچ دلبستگی به پیروزی یا شکست ندارم، بلکه هدفم بندگی و اطاعت از فرمان است. هدف اطاعت از فرمان است، نه این که پیروز شوم یا نه. خدای تعالی به من دستور داده است که این کار را انجام دهم و در اطاعت از او این کار را انجام می‌دهم و ادعا کردم. می‌دانم که در این مخالفت نیت خیر نهفته است، اما به نظر من بهتر است ابتدا با من گفتگو کنید و کتاب‌های من، یعنی 3 رساله فتح اسلام، توضیح مرام و رفع شبهات را مطالعه کرده سپس چیزی بنویسید. من از این که دوستی چون شما به مخالفت برخواسته هیچ اندوه و غمی ندارم، زیرا اختلاف نظر نیز در راه حق خواهد بود. شاید شما برای حق مبارزه میکنید، اما ابتدا کتاب‌های مرا بخوانید. اکنون من برای دیدار با شما از سلامتی برخوردارم. اگر شما بتوانید بیایید، سلامتی من خوب است و من هم میتوانم برای دیدار بیام. اگر به باطالا بیایید، هرچند بیمارم و سرگیجم به حدی است که نمیتوانم ایستاده نماز بخوانم، با این حال افتان و خیزان خود را به شما خواهم رساند. آنقدر سلامتی خواهم داشت که بتوانم سفر کنم. هرچند از سردرد و سرگیجه رنج میبرم، به هر حال خواهم آمد. همچنین حضرت مسیح موعود علیه السلام در نامه دیگری خطاب به جناب مولوی محمد حسین باطالوی می‌نویسند: اگر ناراحت نشوید، به گمان این عاجز لحن نوشته شما در پاسخ به برادرم جناب مولوی حکیم نورالدین تا حدودی تند بود. حکیم مولوی نورالدین در نامه‌ای که به شما نوشته بود، شما از کلمات بسیار تندی استفاده کردید. خداوند متعال همواره تواضع و تذلل را می‌پسندد و علما باید در برخورد با برادران خود عالی ترین درجه از اخلاق را داشته باشند. اخلاق باید خوب باشد. دینی که شبانه روز برای حمایت و همدردی با آن تلاش می شود چیست؟ جز این که تمام حالات، اعمال و حرکات و سکنات مطابق میل خدا و رسول او باشد. به عقیده من در میان تمام ویژگی‌های اخلاقی هیچ صفتی را خداوند تعالی به اندازه تواضع، فروتنی و انکسار و هر نوع تذللی که با غرور منافات دارد نمیپسندد. به یاد دارم یک بار با یک هندویی به شدت بیدین گفتگویی داشتم و او برای تحقیر دین مبین از کلماتی فراتر از حد استفاده کرد. به خاطر غیرت دینی این عاجز تا حدودی به آیه وغلظ علیهم بر آنها سختگیری کن عمل کردم، اما چون این سختگیری متوجه یک شخص خاص بود، به من الهام شد که در کلامت تندی وجود دارد، نرمی پیشه کن، نرمی. با وجود این که من به او پاسخ داده بودم، خدای تعالی به من فرمود که نرمی نشان دهم. اگر با انصاف بنگریم ما چه هستیم و دانش ما چیست؟ اگر گنجشکی در اقیانوس منکار فرو برد، چه چیزی از آن کم خواهد کرد؟ اگر پرنده‌ای در دریا آب بنوشد و منقار بزند، چه چیزی از آن کم خواهد شد؟ برای ما نیز بهتر است که همانطور که در حقیقت خاکسار هستیم، یعنی مانند خاک هستیم، خاکسار باقی بمانیم. زیرا مولای ما تکبر و غرور را از ما نمیپسندد،
پس چرا تکبر کنیم؟ برای ما از چنین عزت و آبرویی که باعث شود مورد خشم خدا قرار بگیریم، بی آبرویی و بی احترامی بهتر است بی احترام شویم تا اینکه خدای تعالی را از خود ناراض کنیم. پس هر گفتار و کردار ایشان سرشار از تجلی فروتنی بود. تنها یک جستجو وجود داشت: کسب رضای خدا، رساندن پیام او به جهانیان و برپایی توحید او. ایشان بارها و بارها به ما نیز همین نصیحت را فرمودند که فروتنی پیشه کنید. خیر شما در همین است و همین امر تقرب به خدا را برای شما به ارمغان خواهد آورد. خدای تعالی به ما توفیق دهد تا در مسیرهای فروتنی گام برداریم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.